سلام، خوش اومدید به یک ویدیو دیگه. تو این ویدیو میخوام بهتون سیر تا پیاز انواع بیمه توی هلند رو توضیح بدم و همچنین روش‌های رفتن به دکتر رو. اولین چیزی که لازمه بدونید اینه که بیسیک بیمه توی هلند اجباریه و شما بعد از ورودتون، بعد از اینکه توی شهرداری ثبت میکنید آدرستون رو، 4 ماه فرصت دارید تا خودتون رو بیمه بکنید. حالا چرا بعد از ثبت شهرداری باید این کار رو انجام بدیم؟ برای اینکه شما زمانی که آدرستون رو میرید ثبت میکنید، اون BSN نامبرتون رو میگیرید یا همون شماره شهروندی که تو ویدیوهای دیگه راجبش توضیحات رو دادم، و برای بیمه به اون BSN نامبر نیاز دارید. شاید با خودتون بگین که مثلا به جای ماه دوم، ماه سوم این کار رو انجام بدید که اوایل هزینه رو برای بیمه پرداخت نکنید، ولی به این شکل نیستش. شما زمانی که میخواین خودتون رو بیمه بکنید، هزینه‌اش رو از زمانی که آدرستون رو ثبت کردید باید پرداخت کنید و مابین این تایم اگه بیمارستان یا پیش پزشکی رفته باشید، میتونید هزینه‌اش رو بعداً از بیمه‌تون بگیرید. هزینه‌های بیمه به چه شکلی هستش؟ توی هلند 11 تا شرکت بزرگ بیمه هستش. شرکت‌های بیمه بیشتر هستن ولی زیر مجموعه همین 11 شرکت میشن. ولی من اگه بخوام بهتون بیسیک بیمه توی هلند رو، میانگین قیمت شرکت ها رو بگم، حدوداً 140 یورو هستش ماهیانه برای سال 2024. حالا بیسیک بیمه رو که گفتیم اجباریه، ولی شما بسته به نوع سلامتتون و بسته به نوع نیازتون میتونید آپگریدش کنید و یه ذره چیزهای بیشتری رو تحت پوشش بیمه‌تون قرار بدید. مثلا یه از چیزهایی که هستش من خودم انجام دادم مربوط به این میشه که مثلا توی هلند خدمات درمانی خب یه نرخی داره و توی یه کشور دیگه که شما سفر میکنید ممکنه که اون خدمات نرخ بیشتری داشته باشه و اون موقع شرکت بیمه هلندی که شما دارید میاد هزینه رو تا سقفی که توی خود هلند هست پرداخت میکنه مربوط به همون نوع خدماتی که شما دریافت کردید. ولی شما با پرداخت یک مقدار بیشتر ماهیانه میاد دیگه 100% اون هزینه‌ای که توی اون کشور بوده رو کاور میکنه. این وبسایت یه دونه از شرکت‌های بیمه هست. البته من خودم مال یه بیمه دیگر رو دارم. الان داشتم فقط اینو نگاه می‌کردم که بهتون نشون بدم. مثلا اومده الان بیسیک رو زده که جایی که قرارداد دارن مثلا 100% کاور میکنه، جایی که قرارداد ندارن مثلا 65%. همینجوری که ارتقا پیدا میکنه این درصدش بیشتر میشه. مثلا شده 75، اینجا شده 100. البته یه سری استثناهایی هم اینجا داره. بعد مثلا پایین‌تر می‌بینید اومده مثلا برای دندون پزشکی رو آورده، بعد مثلا برای فیزیوتراپی رو آورده، مثلا برای مراقبت ها رو آورده، بعد مثلا برای صورت و ارتودنسی، بعد اینجا مثلا برای شکستگی دندون، اینا مثلا اگه اتفاقی برای دندونتون بیفته. این فرق داره با مال اون قسمت دندون پزشکی که بالاتر بهتون نشون دادم. بعد اینم که مثلا برای خارج از خود هلند هستش. همونجوری که میبینید کلی مدل‌های مختلف داره و شما بسته به نیازی که دارید میتونید انتخاب کنید بهترین حالت رو برای خودتون. که البته بازم بیمه با بیمه فرق داره. شما باید زمانی که میخواین خودتون رو بیمه بکنید برید اونجا قشنگ بخونید، ببینید مثلا این بیمه ها با کدوم شرکت ها قرارداد دارن و چند درصد از اون پول رو بهتون میدن. یه چیز مهم دیگه هم که باید بدونید اینه که شما سالیانه تا یه مبلغی رو ریسک خودتونه که باید خودتون پرداخت بکنید. مربوط به رفتن به دکترهای عمومی نمیشه. حالا جلوتر راجع به نوع دکترها هم بهتون توضیح میدم که بیشتر متوجه بشید. ولی مثلا زمانی که شما دارویی لازم دارین یا پیش دکتر متخصص میرید، تا مبلغ 380-90 یورو رو خودتون پرداخت میکنید. از اون مبلغ که میگذره رو دیگه تحت پوشش بیمه هستش، که حالا شما میتونید اون درصد ریسکتون رو ببرید بالا. مثلا بگید که من 800 یورو در سال رو ریسکش رو میپذیرم و به جاش ماهیانه کمتر پرداخت بکنید. ولی از نظر من این کار اصلا عاقلانه نیست، واسه اینکه شما به طور مثال اگه بیان ریسکتون رو 2 برابر بکنید، از 400 یورو بکنیدش 800 یورو، در اصل ماهیانه شاید بین 7 تا 15 یورو کمتر پرداخت بکنید که اصلا منطقی نیستش. در سال شما مثلا دارید 150 یورو کمتر پرداخت میکنید در صورتی که دارید ریسک 400 یورو رو قبول میکنید. و در آخر بعد از اینکه نگاه کردید که کدوم بیمه با شرایط شما سازگاره،
اون موقع شما دیگه باید درخواست بدید که خودتون رو بیمه بکنید. شرکت با شرکت میتونه پروسش متفاوت باشه. مثلا این شرکت بیمه که من انجام دادم مدارکمو ازم خواستن که براشون فتوکپیشو پست بکنم و بعد واسه من یه دونه کارت بیمه به آدرسم فرستادن. یه همچین کارتی رو برای من فرستادن. بعدا فراموش نکردم از اونجایی که گفتم بیمه اینجا اجباریه، پس اگه بیمه رو انجام ندید جریمه میشید. این رو هم گوشه ذهنتون نگه دارید. خب قبل از اینکه بریم برای بیمه‌های بعدی، اگه اولین بارتون هستش که ویدیوهای منو تماشا میکنید، خوشحال میشم که همین الان این کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. این کار شما باعث میشه که یوتیوب ویدیوهای منو به افراد بیشتری هم نشون بده و با این کارتون از من حمایت کنید. یک سری ویدیوهای مربوط به اطلاعات هلند و زندگی توی هلند رو دارم ضبط میکنم، مثل همین بیمه که الان دارید ویدیوشو میبینید و همچنین مربوط به هزینه‌های زندگی، اجاره خونه، خرید خونه و کلی ویدیوهایی که میتونه براتون مفید باشه. پس اگه دوست داشته باشید میتونید اون علامت زنگوله رو هم بزنید که به محض اینکه من ویدیو رو میذارم بهتون اطلاع بده که بتونید تماشا کنید. یکی دیگه از بیمه‌هایی که میتونید خودتون رو تحت پوششش قرار بدید بیمه مسافرتی هستش. شاید الان با خودتون بگید که خب من داشتم میگفتم که شما خارج از هلندم میتونید از بیمه‌تون استفاده بکنید، پس چه نیازی به بیمه مسافرتیه؟ بیمه مسافرتی میاد خیلی چیزای بیشتری رو کاور میکنه نسبت به اون بیمه درمانی که دارید. مثلا شما زمانی که توی مسافرت هستید یه مشکلی که پیش میادش و مجبور میشید مثلا مریض میشید یا هر چیزی، مجبور میشید شب‌های بیشتری رو اقامت داشته باشید توی اون کشور، که اون بیمه مسافرتی میاد هزینه هتل و اقامتتون و اینا رو کاور میکنه. یا مثلا برای پرواز مجبور میشید تغییراتی ایجاد کنید که میاد اونا رو کاور میکنه. یا مثلا هزینه‌های تاکسی رفت و آمدی که اون مدت دارید و اینجور چیزها رو میاد کاور میکنه. و همچنین یه سری از ورزش‌هایی که مثلا شما میرید توی کشور دیگه انجام میدید و ممکنه که اون بیمه ساپورت نکنه و بیمه مسافرتی اون رو ساپورت میکنه. مثلا برای اسکی من میتونم که بیمه‌ام ساپورت میکنه. البته برای هلیکوپتر رو نمیدونم اگه هلیکوپتر بیاد اون کاور میکنه یا نه. ولی مثلا برای غواصی بیمه درمانی که ما داریم دیگه ساپورت نمیکنه، واسه همین ما اون بیمه مسافرتی رو هم گرفتیم، چون که سوسانا غواصی میکنه و همچنین زمانی که اگه لوازم ساکی چیزی توی مسافرتتون گم بشه رو همین بیمه پوشش میده. بیمه بعدی که میخوام راجع بهش صحبت کنم بیمه مرگه، بیمه فوت بعد مرگتون. این بیمه چجوریه؟ شما اگه توی هلند به دنیا اومده باشید و پدر یا مادرتون تحت این بیمه باشن، تا 18 سالگی شما زیر مجموعه یعنی تحت پوشش بیمه پدر یا مادرتون هستید و هزینه‌ای بابتش پرداخت نمی‌کنید و بعد از 18 سالگی باید ماهیانه یه مبلغی رو بابتش پرداخت کنید. فقط فراموش نکنید که اون بیمه بیسیک درمانی اجباری هستش و بعد از اون بیمه مسافرتی یا این بیمه‌ای که منم راجعش صحبت می‌کنم اجباری نیستش و خودتون اگه دوست داشته باشید میتونید این کار رو انجام بدید. همونطور که داشتم میگفتم از 18 سالگی به بعد شما باید ماهیانه یه هزینه بابتش پرداخت بکنید. اگه اشتباه نکنم تا سن 75 سالگی هستش. ولی برای ما که توی هلند به دنیا نیومدیم، این بیمه بسته به اون سنی که داریم استارت میزنیم برای شروعش، هزینه‌اش میتونه متفاوت باشه و یکی از چیزهایی که خیلی خیلی تاثیر میذاره روی هزینه ماهیانش اینه که شما چه آرزویی دارید. میخواین بعد از مرگتون چجوری که حالا این هزینه ماهیانش هم با توجه به اون نوع آرزویی که دارید، حالا مثلا اگه دوست داشته باشین خاکسترتون بکنن بعدش، خب هزینهش خیلی کمتر میشه. ولی اگه مثلا بخواید که توی زمین دفن بکنن، خب هزینهش توی اینجا به مراتب خیلی خیلی بیشتر میشه. واسه همین با توجه به نوع آرزویی که دارید هزینه ماهیانش رو محاسبه میکنن و بهتون میگن که چقدر باید پرداخت بکنید. یا حتی اگه بخواید بعد از مرگتون انتقالتون بدن برگردید به کشوری که ازش اومدید، این هم امکان پذیره که باز هزینهش متفاوته. خب تا اینجا انواع اقسام بیمه ها رو بهتون توضیحاتشو دادم. الان دیگه میخوام راجع به دکتر رفتن و پزشک و اینا باهاتون صحبت بکنم. پس اگه هنوز لایک نکردی لایکو بکوب، بریم برای ادامه. توی هلند اینطوریه که شما زمانی که میخوایم بریم پیش یه دکتر، اول باید بریم پیش دکتر عمومی و دکتر عمومی چک میکنه، اگه نیاز ببینه شما رو ارجاع میده به یه دکتر متخصص. حالا راجع به دکترای عمومی این چیزی که میخوام بهتون بگم اجباری نیستش، اختیاریه، ولی من بهتون پیشنهاد میدم که حتما این کار رو انجام بدید. این که شما اطرافتون رو سرچ بکنید توی اینترنت، ببینید که کدوم کلینیک برای دکتر عمومی هستش و برید اونجا خودتون رو رجیستر بکنید
یه سری مدارک و اینا ازتون میخوان، اونجا میرید مدارکتون رو میدید، فرم هستش پر میکنید و اونجا خودتون رو ثبت میکنید. به این معنی که زمانی که نیاز دارید برید پیش دکتر میرید اونجا. این کار باعث میشه که زمانی که شما مریض میشید و نیاز دارید که برید پیش دکتر، پروسه زمانیتون خیلی کوتاه‌تر بشه تا زمانی که دکتر نداشته باشید. اونجوری مجبور میشید که مدت زمان طولانی تری رو منتظر بمونید و توی اون لحظه هم پیدا کردن دکتر میتونه کار سخت‌تری باشه. و زمانی که اونجا میرید توی کلینیک دارین خودتون رو ثبت میکنید، ازتون یه دونه داروخونه هم میخواد که اونم همونطوریه. باید یه دونه داروخونه هم که توی محلتون هستش خودتون رو رجیستر بکنید. اونجا هم میرید، فرم هستش پر میکنید، مدارکتون رو، کارت شناسایی و اینجور چیزا رو ازتون میخوان که چک میکنن. و زمانی که شما میرید پیش اون دکتر عمومی وقتی که براتون یه دارویی رو مینویسه دیگه بهتون نسخه نمیده کاغذی، میفرسته مستقیم به همون داروخونه و شما میرید اونجا داروخونه و داروهاتون رو میگیرید. اگه این ویدیو براتون مفید بود و این ویدیو رو دوست داشتید، خوشحال میشم که این ویدیو رو لایک کنید و یه کامنت برام بذارید. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.